خوزستان، سرزمین رودهای جاری، ثروتی از نوع حیات که این جلگه را به قسم کشاورزی کشور تبدیل کرده. از جمله این رودخانه ها که جز پرآب‌ترین رودخانه های کشور هم محسوب میشن، میتونیم به رودخانه کارون، رودخانه دز، رودخانه کرخه، رودخانه مارون اشاره بکنیم. رودخانه هایی که تلاش ها برای بهره برداری بیشتر از آن قدمتی طولانی دارد. روی این مجموعه رودخانه و سرشاخه ها سطح های زیادی رو به عنوان ذخیره آب و مصارف تولید برق و کشاورزی در نظر گرفتند. در گذشته 13 سد مخزنی کشور تا سال 1357 ساخته شد که سد دز یکی از آنهاست، که در نهایت وابستگی با طراحی آمریکایی، ساخت ایتالیا و بهره برداری کانادایی ها ساخته شد. با پیروزی انقلاب اسلامی ایران، صنعت سدسازی وارد مرحله جدیدی از توسعه و پیشرفت شد. سدهای کارون 3، نیروگاه دوم شهید عباسپور، سد گتوند، نیروگاه کرخه و نیروگاه مارون در واقع سدهایی بودند که بعد از انقلاب اینا سدهای بزرگی بودند که ساخته شدند. مهندسان ایرانی با اتکا به دانش و توانمندی خود کشورمان را به سومین کشور سدساز تبدیل کرد. کلیه کارهای طراحی، نصب و ساخت بدنی سد اون به وسیله نیروهای داخلی انجام شده. سد کارون 3 بزرگترین سد مخزنی و هفتمین سد بزرگ جهان با ارتفاع 201 متر و با حجم دریاچه‌ای بالغ بر 3 میلیارد متر مکعب ساخته شد. یکی از پروژه‌های بزرگ و مهم و استراتژیکی سد و نیروگاه کارون 3. سد کارون 3 با معماری بتونی دو قوسی به عنوان نگین زاکروسی که از افتخارات انقلاب شکومنده اسلامی به حساب میاد. استان خوزستان 6 سد مخزنی دارد که علاوه بر ذخیره سازی آب برای فصول خشکسالی، با ساخت نیروگاه های عظیم برقابی 14% ظرفیت نیروگاه های کشور را به خود اختصاص داد. ظرفیت نصب شده نیروگاه های برقابی خوزستان در حدود 8200 مگاوات هست و 76% نیروگاه های به بهره برداری رسیده و احداث شده برقابی در استان خوزستان قرار دارد. حالا به برکت این انقلاب تعداد سدها به 600 سد کوچک و بزرگ در کشور و با ظرفیت 40 میلیارد و 700 میلیون متر مکعب، آن هم با خودکفایی رسید. توانایی ایرانی در صنعت سدسازی با استفاده از فناوری‌های روز دنیا و اجرای موفقیت‌آمیز مراحل توسط متخصصان ایرانی باعث افتخار و غرور است. مژگان قنواتی، باشگاه خبرنگاران جوان، سد کارون 3.